ادامه باب نهم در توبه و راه ثواب. در اقصای عالم بگشتم بسی، بسر بردم ایام با هر کسی. تمتع به هر گوشه یافتم، ز هر خرمنی خوشه یافتم. الا تا نپیچی سر از عدل و راه، که مردم زی دستت نپیچند پا. گریزد رعیت زی بیدادگر، کند نام زشتش به گیتی ثمر. بسی بر نیاید که بنیاد خود، بکند آن که بنهاد بنیاد بر. یکی برد با پادشاه ستیز، به دشمن سپردش که خونش بریز. گرفتار در دست آن کینه توز، همی گفت هر دم به زاری و سوز. اگر دوست بر خود نیازردمی، کی از دست دشمن جفا بردمی. بسا جور دشمن بدردش پوست، رفیقی که بر خود بیازرد دوست. تو از دوست گر عاقلی برمگرد، که دشمن نیارد نگه در تو کرد. تو با دوست یک دل شو و یک سخن، که خود بیخ دشمن برآید زبون. نپندارم این زیشت نامی نکوست، به خشنودی دشمن آزاری دوست. حکایت. یکی مال مردم به تلبیس خورد، چو برخاست لعنت بر ابلیس کرد. چنین گفت ابلیس اندر رهی، که هرگز ندیدم چنین ابلهی. تو را با من است ای فلان آشتی، به جنگم چرا گردن افراشتی. دریغ است فرموده دیو زیشت،
که دستی ملک بر تو خواهد نویشت. روا داری از جهل و ناپاکیت، که پاکان نویسند ناپاکیت. طریق به دست آر و صلح بجوی، شفیع برانگیز و عذری بگوی. که یک لحظه صورت نبندد امان، چو پیمانه پر شد به دوری زمان. وگر دست قدرت نداری به کار، چو بیچارگان دستی زاری برآر. گرت رفت از اندازه بیرون بدی، چو گفتی که بد رفت نیک آمدی. فرا شو چو بینی دری صلح باز، که ناگه دری توبه گردد فراز. مرو زیر باری گنه ای پسر، که حمال عاجز بود در سفر. پی نیک مردان بباید شتافت، که هر کین سعادت طلب کرد یافت. ولیکن تو دنبال دیوی خسی، ندانم دری صالحان چون رسی. پیامبر کسی را شفاعتگر است، که بر جاده شرع پیغمبر است. رهی راست رو تا به منزل رسی، تو بر ره نیی زین قبل واپسی. چو گاوی که از سار چشمش ببست، دوان تا به شب، شب همان جا که هست. خلاف پیامبر کسی ره گزید، که هرگز به منزل نخواهد رسید. مپندار سعدی که راه صفا، توان رفت جز در پی مصطفی. گل آلوده راه مسجد گرفت، ز بختی نگون بود اندر شگفت. یکی زجر کردش به تبت یداک، مرو دامن آلوده در جای پاک. مرا رقت در دل آمد برین، که پاک است و خرم بهشتی برین. در آن جای پاکان امیدوار، گل آلوده معصیت را چه کار؟ بهشت آن ستاند که طاعت برد، کی را نقد باید بضاعت برد. مکن دامن از گرد ذلت بشوی، که ناگه ز بالا ببندند جوی. مگو مرغ دولت ز قیدم بجست، هنوزش سری رشته داری به دست. وگر دیر شد گرم رو باش و چوست، ز دیر آمدن غم ندارد درست. هنوزت اجل دست خواهش نبست، برآور به درگاه دادار دست. مخسب ای گنه کرده خفته خیز، به عذری گناه
آبی چشمی بریز. چو حکمی ضرورت بود کآبروی، بریزند باری بر این خاک کوی. ور آبت نماند شفیع آر پیش، کسی را که هست آبرو از تو بیش. به قهر ار براند خدای از درم، روانی بزرگان شفیع آورم. یکی پند می داد فرزند را، نگه دار پندی خردمند را. مکن جور با خردگان پسر، که یک روز دفتر بزرگی بسر. همی یادم آمد ز عهد صغر، که عید برون آمدم با پدر. به بازیچه مشغول مردم شدم، در آشوب خلق از پدر گم شدم. برآوردم از هول و دهشت خروش، پدر ناگهانم بیمالید گوش. که ای شوخ چشم آخرت چند بار، بگفتم که دستم ز دامن مدار. به تنها نداند شدن طفل خرد، که مشکل بود راهی نادیده برد. تو هم طفل راهی به سعی فقیر، برو دامنی راهدانان بگیر. مکن با فرومایه مردم نشست، چو کردی ز هیبت فرو شوی دست. به فتراک پاکان در آویز چنگ، که عارف ندارد ز دریوزه ننگ. مریدان به قوت ز طفلان کمند، مشایخ چو دیواری مستحکمند. بیاموز رفتار از آن طفل خرد، که چون استعانت به دیوار برد. ز زنجیری ناپارسایان برست، کی در حلقه پارسایان نشست. اگر حاجتی داری این حلقه گیر، که سلطان ندارد از این در گزیر. برو خوشه چین باش سعدی صفت، که گرد آوری خرمنی معرفت. الا ای مقیمان محراب انس، که فردا نشینید بر خوان قدس. متابید روی از گدایان خیل، که صاحب مروت نراند طفیل. یکی عدل تا نام نیکو برد، یکی ظلم تا مال گرد آورد. یکی عاطفت سیرتی خویش کرد، درم داد و تیمار درویش خورد. بنا کرد و نام داد و لشکر نباخت،
شب از بهر درویش شبخانه ساخت. یکی غله مرداد مه توده کرد، زی تیماری دی خاطی را سوده کرد. شبی مست شد آتشی در فروخت، نگونبختی کاری و خرمن بسوخت. دیگر روز در خوشه چینی نشست، که یک جوز خرمن نماندش به دست. چو سرگشته دیدند درویش را، یکی گفت پرورده خویش را. نخواهی که باشی چنین تیره روز، به دیوانگی خرمنی خود مسوز. گر از دست شد عمرت اندر بدی، تو آنی که در خرمن آتش زدی. فضیحت بود خوشه اندوختن، پس از خرمنی خویشتن سوختن. مکن جان من تخم دین ورز و داد، مده خرمنی نیک نامی به باد. چو برگشته بختی در افتد به بند، از او نیک بختان بگیرند پند. تو پیش از عقوبت دری عفو کوب، که سودی ندارد فغان زیر چوب. برآر از گریبان غفلت سرت، که فردا نماند خجل در برت. الا ای خردمند بسیار هوش، اگر هوشمندی به من دار گوش. بلند آسمان زیر پای آوری، اگر پندی سعدی به جای آوری. یکی متفق بود بر منکری، گذر کرد بر وی نکو محضری. نشست از خجالت عرق کرده روی، که آیا خجل گشتم از شیخ کوی. شنید این سخن پیری روشن روان، برو بر بشورید و گفت ای جوان. نیاید همی شرمت از خویشتن، که حق حاضر و شرم داری ز من. نیاسایی از جانبی هیچ کس، برو جانبی حق نگه دار و بس. چنان شرم دار از خداوند خویش، که شرمت ز همسایگان است و خویش. زلیخا چو گشت از می عشق مست، به دامان یوسف در آویخت دست. چنان دیو شهوت
ریزا داده بود، که چون گرگ در یوسف افتاده بود. بتی داشت بانوی مصر از رخام، برو معتکف بامدادان و شام. در آن لحظه رویش ببوسید و سر، مبادا که زشت آیدش در نظر. غم آلوده یوسف به کنجی نشست، به سر بر ز نفسی ستمگاره دست. زلیخا دو دستش بپوشید و پای، که ای سوست پیمان سرکش درآی. بسندان دلی روی در هم مکش، به تندی پریشان مکن وقتی خوش. روان گشتش از دیده بر چهره جوی، که برگرد و ناپاکی از من مجوی. تو در روی سنگی شدی شرمناک، مرا شرم باد از خداوندی پاک. چی سود در پشیمانی آید به کف، چو سرمایه عمر کردی تلف. شراب از پی سرخ رویی خورند، وزو عاقبت زرد رویی برند. به عذرآوری خواهش امروز کن، که فردا نماند مجالی سخن. پلیدی کند گربه بر جای پاک، چی زشتش نماید بپوشد به خاک. تو آزادی از ناپسندیده ها، نترسی که بر وی فتد دیده ها. براندیش از آن بنده پرگناه، که از خواجه آیق شود چند گاه. اگر باز گردد به صدق و نیاز، به زنجیر و بندش نیارند باز. به کین آوری با کسی بر ستیز، که از وی گزیرت بود یا گریز. کنون کرد باید عمل را حساب، نه وقتی که منشور گردد کتاب. کسی گرچه بد کرد هم بد نکرد، که پیش از قیامت غمی خود بخورد. گر آیینه از آه گردد سیاه، شود روشن آیینه دل به آه. بترس از گناهان خویش این نفس، که روزی قیامت نترسی
غریب آمدم در سوادی حبش، دل از دهر فاریق، سر از عیش خوش. بره بر یکی دکه دیدم بلند، تنی چند مسکین در او پایبند. بسیچی سفر کردم اندر نفس، بیابان گرفتم چو مرغ از قفس. یکی گفت کین بندیان شب روند، نصیحت نگیرند و حق نشنوند. چو بر کس نیامد ز دستت ستم، تو را گر جهان شه نگیرد چه غم. نیاورده عامل غش اندر میان، نیندیشد از رفع دیوانیان. وگر عفتت را فریب است زیر، زبانی حسابت نگردد دلیر. نکونام را کس نگیرد اسیر، بترس از خدا و مترس از امیر. چو خدمت پسندیده آرم بجای، نیندیشم از دشمنی تیره رای. اگر بنده کوشش کند بنده وار، عزیزش بدارد خداوندگار. وگر کندرای است در بندگی، ز جانداری افتد به خربندگی. قدم پیش نه کز ملک بگذری، که گر باز مانی ز دد کمتری. یکی را به چوگان مهی دامغان، بیزد تا چو طبلش برآمد فغان. شب از بی قراری نیارست خفت، برو پارسای گذر کرد و گفت. به شب گر ببردی بری شحنه سوز، گناه آبرویش نبردی بروز. کسی روز محشر نگردد خجیل، که شبها به درگه برد سوز دل. اگر هوشمندی ز داور بخواه، شبی توبه تقصیری روزی گناه. هنوز ار سری صلح داری چی بیم، دری عذرخواهان نبندد کریم. کریمی که آوردت از نیست هست، عجب گر بیفتی نگیرد دست. اگر بنده‌ای دستی حاجت برار، وگر شرمسار آبی حسرت ببار. نیامد بر این در کسی عذرخواه، که سیلی ندامت نشستش گناه. نریزد خدای آبروی کسی، که ریزد گناه آبی چشمش بسی. شنوندگان ارجمند، شما گفتار را از روی بوستان سعدی در قرائت عبدالرشید خوجمقلوف شنیدید. کارگردانی برنامه شیرعلی نغزلی. پایان گفتار ادبی از سلسله خوانش بدیعی.